یکی از شاخصه های مسلمان بودن این هستش که آدم نسبت به دیگران، حقوق دیگران حواسش جمع باشه. مسلمان قرار نیست فقط گلیم خودشو از آب بکشه بیرون. مسلمان قرار نیست به دیگران کاری نداشته باشه. امام صادق علیه السلام فرمود اگه میخواید مسلمانی آدما رو نگاه کنید به رکوع و سجودشون نگاه نکنید، به طول رکوع و سجودشون نگاه نکنید. لا تنظروا الی ان یطول الرجل رکوعه او سجوده. این کلام امامتونه. به طول رکوع و سجود آدما نگاه نکنید. گاهی موقع عادت شده براشون. اگه میخواید شاخص مسلمانی رو بدونید چیه، ولکن انظروا الی صدق الحدیث و اداء الامانه. ببینید چقدر راستگوئه، ببینید چقدر امانت داره، ببینید چقدر با انصافه، ببینید تو کاسبیش چقدر با انصافه، ببینید حق دیگران رو چقدر رعایت میکنه، تو خونه چقدر خوش اخلاقه، تو خونه چقدر خوش اخلاقه. اینا شاخصهای مسلمانی است. عمق مؤمن بودن کسی رو اگر میخواید بدونید با این چیزا بدونید، با این چیزا بدونید. و الا من چندی پیش بود یه نامه یه دختر خانومی نوشته بود، خیلی دردناک نوشته بود که حاج آقا من بابام مسجدیه، هیئتیه، نماز جماعت میره، تو خونه که میاد ما 4 ستون بدنمون میلرزه، میگیم شمر اومد. اخلاقش بسیار تند هستش. چندی پیش این دختر خانم نوشته بود، چندی پیش با برادرم 17-18 سالش بیشتر نیست مشاجره و بگو مگو کردن، دیگه بابام عصبانی شد، تو عصبانیت یه چیزی رو برداشت زد تو سر برادرم، 2 ماه برادرم تو کماه. حاج آقا ما تو این خونه چیکار بکنیم؟ ما تو این خونه چیکار بکنیم؟ ببینید این موارد نادره، من نمیخوام بگم تعدادش زیاده، بسیار مواردش کمه، اما همین پدر این چنینی هستش که بچه‌شو بی دین میکنه. اون میگه اگه این دین من نخواستم، اگه این دین کسی رو درست میکرد خودتو باید درست میکرد، اگه این نماز باید کسی رو درست میکرد خودتو باید درست میکرد. نمازی که آثار نداشته باشه، نمازی که آدم خوش اخلاق نکنه، نمازی که آدم رو تو بازار با انصاف نکنه، نمازی که آدم رو کاری نکنه که حقوق دیگران رعایت بکنه، که این نماز اثر نداشته. که اثر نماز ان الصلاة تنها عن الفحشاء و المنکر. اگه من میبینم فحشا و منکر انجام میدم پس نمازم نماز نیست. معنای این نیست که حالا نمازو بذاریم کنار، نه، معناش این هستش که این نماز رو آدم دخیل بکنه تو جاهای دیگه زندگیش. فقط تو مسجدش عبادت نباشه، بیرون مسجدش انگار خدایی در کار نیست.